Lesson 8. The letter G and some example with this letter in sentences. درس 8. حرف جیم و چند مثال با تمرین. جیم مثل جواری. جواری. جوراب. جوراب. جیم مثل جوراب. جیم مثل جو. جیم مثل جو. جیم مثل جنگل. جنگل. جیم مثل جنگل. جیم مثل جاکت. جیم مثل جاکت. جیم مثل جیب. جیم مثل جیب. جیم جلال. جلال. من جواری را خوش دارم. جواری یک نوع از غلات است. جواری یک نوع از غلات است. سراج و نجیب در کارهای خانه به مادر کمک می کنند. سراج و نجیب در کارهای خانه به مادر کمک می کنند. جلال نارنج آورد. در وطن ما درخت‌های نارنج موجود است. در وطن ما درخت‌های نارنج موجود است. مادر برای سارا جاکت و جوراب خرید. مادر برای سارا جاکت و جوراب خرید. سارا جاکت و جمپر خود را در زمستان می پوشد. سارا جاکت و جمپر خود را در زمستان می پوشد. Match the words with pictures. Jacket. Jacket. Jumper. Jumper. جوراب. جوراب.
Match the words with pictures. جواری جواری. جنگل جنگل. نارنج نارنج.